فاتحه پدر رفتن، زیر سرودی یار یار رفتن، در زران در گرد گلخنی مراسمی قدیمه جوانی تاجیکان رفتن به خانه داماد خود یک بخت است. امید جان، امروز این بخت برای شما میسر گردیده است. مبارک باشد. هر دوی شمایان را به این روز مبارکتان صدقاً شادباش میگویم. میخواهم در این راه پرپیچ‌تاب زندگی قطاره شما دایم در حرکت باشد و ما نزدیکان و پیوندانتان همیشه در هر ایستگاه‌های این راه شما را با دستگاه‌های تر و تازه پیشوازتان گیریم. محترم کامران جان داماد عزیز، از شما خواهش نماییم. ما امروز برای شما یک دانه گل آوردیم. یک دانه گل آوردیم که آن را گل پروران به هزار احتیاج با نازکی پروریدند. نگذارید که اطراف آن را خار احاطه کرده باشد، زیرا میگویم خار در برگ گل خوش نباشد، روی شبنم را غبار خوش نباشد. خواهر عزیز امید جان، خواهید که همیشه شاد و خرم باشید، هر جا روید عزیز و مرهم باشید، پاکیزه روید و راست گویید و به آداب باشید، تا تاج عروسانی تاجیکستان باشید. یک بار دیگر از نام آن شخصان، آن نزدیکان و پیوندانی که امروز برای تبریک توی شما آمدند و گفتن نتوانستند اشتراک ندارند، صمیمانه شادباش میگویم. برای آینده زندگی شما راهی سفید خواهم به همه راه روان راهی سفید، خواهم به همه شاه روان صحب امید. اعتبار کنید. تقدیر همین قسمت همین آرام جانت میرود. سلام درودی به پایان باز آمدگان جمشیدی امروزه لطفی صمیمی بفرمایید. من شخصا از نام خودم و از نام اهل عائله‌ام این گل دختر زیبای ما امید خان از همین روز عبارتم داماد شونده ما کامران جان را که باری نخست به آستانه وقت قدم‌های خود را نهاده ایستادند تبریک و تهنیت‌ها گفته و اینها عمری دراز، صحتی و سلامتی خواهانم و از نام افچم گلارا جیان‌هایم روح‌انگیز و مهرماه تبریک میکنم و از نام اکاهایم دلیر، دمیر، دولت، بابا مراد، از نام ینگم سیاره و جعجم سمیه تبریک میکنم. دایما خوشبخت باشید. سلامت باشید. کنی خرسک‌های بلندترین همه شما دوستان عزیز و مهربان البته برای همین خواهران عزیز و مهربانی که حرفای صمیمی و حرفای ارزنده گفتند. دوستان عزیز این لحظه باشد من بار دیگر هر دوی گلی نوشگفته بهار عروس و داماد شخصا از اون نواربردار بهترین ناحیه شما از اون نسیم جان از اون نسیم من تبریک و مبارکبادی میگم. هر دوی شما زندگی شما شیرین‌تر و حسن باشد. از زبان نسیم جان من گفتنی هستم که اگر با زینه ها بالا برای با ما ها پروین و زهرا برای مکن هرگز فراموش زینه ها را که با آن زینه ها پایان فرایی. عروس و داماد هر دو شما بار دیگر بازم شخصا از اون انسان حلیم و خاکسار شخصی معتبر دعاگوی فرزندان و نبیرگان پدر عروسی نازنین از زبان پدر عروسی نازنین برای شمایان عمری دراز کاشانه پر از مهر و محبت فرزندگان سالم را تمنا کرده باشیم. الهی در این دنیای زیبایی که خداوند بهر بندگانش عطا کرده است خرسندانه با سری بلند عمر به سر برده باشید. الهی دائما در بالای سری دوی شمایان آفتاب نور خوشی کرده باشد. از زبان پدرجان عروس نازنین بود. تشکر زیاد. یک قرصک برای پدر عروس دوستانی عزیز بود. تشکر زیاد. ایلازا عزیزان زیل از جانب همسیفان قدردان داماد ما خواهش میکنیم که شراب عشقی که در نزد عروس و داماد است از جانب جسور جان و اکمل جان خواهش میکنیم شراب عشقی که در نزد عروس و داماد است در زیر یک تا موسیقی عاشقانه
موسیقی بهترین شراب عشق را بکشاده باشد. برای یک موسیقی بهترین برای خوشبختی عروس و داماد. همه یک شور زیده باشد. رفت وقتی عروس داماد مادری عزیز و مهربانی داماد برای خود دعوت میکنم. عزیزان زیرش خیلی در دست شراب عشق دارند. برای بعد یک خرسک برای خوشبختی عروس و داماد دوستان عزیز برای من زیده باشد. تشکر. برای من زیده باشد دوستان عزیز. عزیزان زیر یک لحظه عروس و داماد بر روی صحنه دعوت میکنیم. هیچ کس روی صحنه نمیبرد. تنها پدر و مادر داماد به نزد عروس داماد میروند. بیاید مادر جان داماد، پدر بزرگوار داماد به نزد عروس و داماد به نزد فرزندان جگربندشون بیاید. بیاید پدر جان عزیز، مادر شیرین سخن داماد برود به نزد فرزندانشون یک جان تشکر کنیم. اول عروس و داماد به این طرف، عروس و داماد به این طرف. من معذرت میخوام از شما برابر به این طرف عروس و داماد زیده باشه. تشکری زیاد میگم زیده باشه. عزیزان زیر یک لحظه از همه بهترین لحظه ها، از همه بهترین دقیقه ها عروس و داماد برابر شیرینی رو میبریم. شیرین شود، شکر شود، اولینش پسر شود، دومیدش دختر شود و یاردمچی بابای عزیز و بیبی جان شیرین سخن شود. همین صحنه سال وسیده کنیم التماس میکنم از شما. صحنه دوره کلانتر کنیم التماس. همین تیفلگان کمی دورتر رویم از شما. من معذرت میخوام. برابر عروس و داماد خوشبختانه جان شوید. ای دهان در زیره بودم زی دهان شیرین‌تر، خنده شیرین و سخن گفتن از آن شیرین‌تر. نرسد از لب تو لافی سخن توتی را، گرچه هست است همه شیرین سخنان شیرین‌تر. زنده باشه. آنتون دوستان همین صحنه وسیله رو می‌بینید. برابر در دست عزیزان زیر همین شیرینی رو بخونیم. پدرجانی عزیز و مهربان می‌خورانده باشه. برابر هرسکوی بلندتری و مادرجان شیرین سخن. آنتون دوستان عزیز یک لحظه همین برابر با مادرجان عروسی نازنین یک لحظه بهترین است. تشکر زیاد. بیاید همین خوشنما می‌کنیم. التماس سال همین صحنه وسیله کنیم دوستان. من از شما معذرت می‌خوام. بیاید تنها به نزد عروس و پدر داماد، مادر داماد بیاید به نزد ما خوشگاه پدرجان بگیریم. با دست مبارک شما و مادری شیرین سخن می‌خوانیم. برابر شیرینی رو یک خرسک بلندترین همه شما دوستان عزیز. برابر پدر داماد و مادر داماد برابر بهترین است. تشکر زیاد. زندگی شما شیرین‌تر و اصل باشد. بهترین لحظه ها است، بهترین دقیقه ها است. برابر کنی خرسک دوستان عزیز، خرسک های بلندترین همه شما یک جان تشکر بگم زنده باشه. تشکر زیاد. بهترین است. یک لحظه برابر انا مادر جان عزیز بهترین تشکر. کنی خرسک ها دوستان، کنی خرسک ها زنده باشه. یک لحظه قربان جان، یک لحظه مادر پدر جان عزیز بیاید برسید. بیاید همین دوره های یاشی یاد میاریم. دوره های یاشی اینو میگیریم با همسری عزیز و مهربان تا میگیریم. دوره های یاشی
جلسه ببینیم دوستان عزیز یک موسیقی بهترین برای فانسی عروس و داماد همه عروس و داماد را دعوت میکنیم بار دیگر از سپاری فاروق فاسدین حافظی دکتر تبریک میگویم هر دوی گلی نامشون تیمار هر عروس و داماد لازم بسید نهایی تیمشو است کشن نیست بهترین است کلی همه خاص هر دوستان عزیز در سپاری نامشون دوستان عزیز میومد اولی خاندر اگر باور میکنید از همه توی بهترین از همه شب نشینی بهترین از همه لحظه های فراموش نشونده امروز بود یعنی توی کامران جان دوستی عزیز و مهربانی ما بود و دوستان عزیز برای اون نفرانی که من سخنی تبریکاتی سپاریدن نتوانستم معذرت میخوام زیرا که در جمهوری تاجیکستان امروزه ما تنظیم است
бояд ҳар як рӯзи хурсандӣ аз рӯи танзим гузашта бошад. дӯстони азиз, азоми берӯзҷон ки айни ҳол аз шаҳри Москва омадан, азоми он кас ман табрику муборакбодиҳо мегӯям аз забони янгаи домод, янгаи ширинсухани домод, хоҳари азизу меҳрубони мо Моҳрӯхон табрику муборакбодиҳо мегӯям аз забони ҷиянҳояшон, аз забони боқӣ ёру дӯстону пайвандон, аз забони хоҳарон табрик мегӯям. дӯстони азиз, дар инҷо мо танҳо 5 дақиқаи дигар вақт дорем. аз шумо маъзарат мехоҳем, якта суруди охиро мешавад ва баъд аз якта суруд арӯсу домод ба хонаи бахт мешавад. аз уми дисковани алёшо ман бори дигар табрику муборакбодӣ мегӯям ҳардуи гули навшгуфтаи маора. аз забони бародари азизу меҳрубони домод босинҷонакон каниям ғай табрик накунидам, аз забони шумо ман бори дигар табрик мегӯям. зиндагии ҳарду анамин гули навшгуфтаи бор, яъне додари шумо ва хоҳари шумо ширинтару аз ҳам бошад. биёед якта суруди охиро ва баъдан арӯсу домод ба хонаи бахт. шахсоне ки табрик накардам ман маъзарат мехоҳам, илтимос мегӯям, вақтамо хело танг аст, илтимос маъзарат мехоҳам, бахшиш. баробар якта суруди охиро ва баъдан арӯсу домод ба хонаи अगर खबर में दोस्तों ऐसी खबर पूरी सुबह में दोस्तों पूरी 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 में दोस्तों
پناهتون بر خدا. عروس و داماد مرامت بر روی صحنه. دوستان عزیز در زیر خرسک‌های بلندترین همه‌شان عروس و داماد را به خانه بخت گسیل می‌کنیم. همه‌شان رفتیم سیده باشه. یک دوست عروس و داماد به خانه بخت. سلام
خسته نباشید دوستان عزیز. یک لحظه همین صحنه وسیع میکنیم. مهمان عطای خداوند است. میگن اکنون شایدونی بودند و امریکانده بودند. یک تا سرود ماست برای مظفر جان نکام میشود. همین صحنه مظفر اکوی دعوت میکنیم. شتات نیوجرسی امریکا صحنه از آن شما است. با همراهی البته همین دوستان و پیوندان فاروق فضل‌الدین و دیگر یار دوستان. مرحبا یک تا ماست سرود برای مظفر جان نکام. مرحبا سرود با نام خوجه بگو که منم از پیر منم کمان منم پیر منم جوان منم دولتی جاویدان منم شکی روی او منم دهری کامی او منم دچی براهی او منم ایدی سفیدی او منم خوبی امیدی او منم روی سفیدی او منم روی سفیدی او منم شان میایم حقی بناس میایم نشون میایم روی بناس میایم شان میایم حقی بناس میایم نشون میایم روی بناس میایم دوستان عزیز من برای یک تا دیگه برابر
دوستان عزیز سرودی آخران محض برای استا متین. رفتیم یک تای دیگر سرود و بعداً خداحافظ.
دلر سلام باشد. دوستانی عزیز بار دیگر هر دوی گلی نوشگفته ما رو تمنا میکنیم خوشبختی و لیکن همین نوار بردارو هم گپ نیست، همین نوار خاموش میکنیم. زنده باشید. یک جان تشکر. وقتی خواب شد دوستانی عزیز حواس یکین برافته. زنده باشید. تشکر زیاد. بار دیگر مادران عزیز برادران زنده باشید. مرحمت. زنده باشید. تشکر زیاد.